یه چپ کار کشته. زندگیم مثل یه خار پشته، تیغ میندازم اگه جلو را بسته است، مغزم به مخالفت وابسته است. آره من چپم یه چپ مارکسیستی با یه کم ادویه کمونیستی. کیه چارلی کرک؟ من که گوش نمیدم، جای بحث و جدل بهش گوش نمیدم. زیر و رو میکشم ولی منصفم، به کل علم جهان واقفم. تو با چشمم میزنم شب و خوابم، سر ماه پول میریزم تو حسابم. آره من چپم یه چپ سوسیالیستی، تیپ میزنم برات آرتیستی. تو خیابون تو منو تشخیص نمیدی، مثل برفم ولی تو چش سفیدی. اگه منطقی بگی من احساسی میشم، تا که احساسی بشی من منطقی میشم. مثل مار ماهی، نه این نه اونم، هرچی بسازی من میترکونم. تو شعر بخوا بگی من رپ میکنم، تو تون بخوا بری من صبر میکنم. اگه حق با تو باشه من حق نمیدم، من باج به حساب و منطق نمیدم. نگی دو تا من میگم پنج میشه، همین جوری الکی دلم قنج میره. اصلا صاف را برم بیخورم زمین، دیسلایک صراطن مستقیم. تو خواب ببینی من تعبیر میکنم، فال میگیرم تفسیر میکنم. وقتم آزاده تا دلت بخواد هزیون میگم، بی ربط و زیاد. نه تاریخ میشناسم نه هویت، برام مهم نیست واقعیت. گلوبالیستی یه جورایی معتقدم که به دنیای ماورا مرتبطم. هر جا گیر کنم یه هوی دود میشم، مثل جن تو بطری آروم میشم. تا که موقعش بشه باز در بیام، دوم تکون بدم واسه صاحبا. آره من چپم یه چپ فمینیستی، مثل میکی موس توی والت دیزنی. زندگی رو مثل یه کارتون میبینم، توی کلاب هاوس میرم بس میشینم. با من کم میاری تو گفتگو، چون مغزم رو دادن شستشو. پس بهتره بام کنار بیای تو، تموم کنیم بازی بلک اند وایتو. آخیش به چپ چپ من که یک مارکسیست لنینیست هستم، همه به خط به چپ چپ. برای نخستین بار عدالت اجتماعی رو در مکتب اسلام جستم. آنگاه به سوسیالیسم رسیدم. خوشت اومد؟